سلام، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیو دیگه در کانال یوتیوب من. یک بار دیگه برای دوستان جدید خودم معرفی میکنم. من سما هستم. تونستم توی سالهای اخیر 50 کیلو کاهش وزن داشته باشم و الان مربی فیتنس هستم و هدفم از تشکیل این کانال این هست که تمام تجربیات خودم از رژیم غذایی و ورزش هایی که انجام میدم و تجربیاتی که خیلی میتونه به دردتون بخوره برای اینکه کاهش وزن موفقیت آمیزی داشته باشین رو با شما به اشتراک بذارم و خیلی خوشحالم از اینکه کنارم هستیم. بریم ببینیم امروز قرار تغذیه‌مون چی باشه، تمرینمون چی باشه و یک سری سوالات شما رو هم پاسخ بدیم. خب بچه‌ها، صبحانه امروز من صبحانه نون و پنیر هست که ما ایرانی‌ها خیلی دوست داریم و دلمون میخواد توی رژیممون هم باشه. حالا من زمانی که میخوام پنیر استفاده کنم، ببینید چه پنیر رو استفاده میکنم. از من پرسیده بودین. من پنیر پروتئینی رو استفاده میکنم و یه وقتایی هم پنیر یونانی استفاده میکنم که جفتشون پروتئین خوبی داره بچه‌ها. این پنیر پروتئینی حالا مال شرکت کاله هستش، من کاری ندارم. خیلی شرکت‌های دیگه هم زدن، توی بازار هستش، خوشبختانه میتونید تهیه کنید. همینطوری که روش میبینید، خب اینها چیزهایی هست که باید دقت کنید. 70 گرم پروتئین داره، بعد با پروتئین وی این درست شده و اینکه اینجا کاملا جدول غذاییشو میبینید که اینها برای هر 100 گرم هستش که 186 کالری برای هر 100 گرم کالری داره. قندش صفره، 10% چربی داره و پنیر بسیار خوبی هست، یعنی انتخاب خیلی خوبی توی رژیم غذایی هست. که من نون توستی هم که انتخاب میکنم نون توست پروتئینی هست که من حالا از توست سنان استفاده میکنم. سحرم خوبه. حالا یه سری شرکت های دیگه هم هستش میتونید استفاده کنید. کنارش وقتی قهوه هم که میخوام استفاده کنم، داخل قهوه هم باز هم از شیر پروتئین استفاده میکنم که این رو بارها توی ویدیوها گفتم. 220 کالری کل شیر کالریشه و اینکه 40 گرم پروتئین کل این شیر هست که من حالا تقریبا 1/4 این شیر رو روی قهوه میریزم و قرار 50 گرم از این پنیر رو که حدود 90 کالری میشه استفاده کنم و وزن میکنم. این خیلی مهمه که وزن کنیم و چشمی نباشه، حدودی نباشه. 50 گرم از این پنیر رو روی نونم میذارم و 2 عدد گردو هم میذارم بچه‌ها. ببین بچه‌ها، چرا باید از ترازو استفاده کنیم؟ چون یه وقتایی میبینید همون 10 گرم 20 گرم اضافه که چشمی شما متوجه نمیشین باعث میشه که شما کالری بیشتر دریافت کنید. من این در پنیر رو میذارم، میبینم که این حدود 5 گرم این هستش. پنیرم هم میذارم، میشه 5 گرم درش بود که با پنیرم با هم شد 56 گرم. در واقع یک گرم هم حدودا خطا میده. خب این شد 50 گرم پنیرم که انتخاب کرده بودم و این پنیر رو با 2 عدد گردو و قهوه یک ترکیب خیلی خوشمزه میشه برای صبحونه و متنوع هم هستش. مهم اینه که حالا پنیری که میخواین انتخاب کنین پنیر با ارزشی باشه، ارزش غذایی بالایی داشته باشه، پروتئین داشته باشه و نانی هم که دارین انتخاب میکنین همینطور. و حتی شیر هم، البته من شیر ساده هم گاهی اوقات برای اوتمیلم استفاده میکنم، اما برای قهوه موقعی که میبینم صبحانه‌ام یکم شاید پروتئینش پایین‌تر باشه از شیر پروتئین استفاده میکنم که این شیر پروتئینا تو طعم‌های مختلف هم هست. قشنگ 4-5 روز میتونین اینو داشته باشین. این شد صبحونه من. خب بریم برای میان وعده صبحمون. تا الان با اجازهتون داشتم خونه رو تمیز میکردم و قیافم هم مشخصه، حسابی کوزه شده بودم. میان وعده صبحمون چی هستش بچه‌ها؟ برای میان وعده صبح من 10 عدد بادام درختی، 12 تا دونم بچه‌ها مویز من برداشتم کنار بادام. هم خیلی خوشمزه میشه مویز با بادام ترکیبش. همین که حالا اگر بخواید چای یا دمنوش استفاده کنید میتونید از این مویزا استفاده کنید. اگر ندارین یا میخواین جایگزین داشته باشین میتونید به جای این مویزا از 2 تا خرما استفاده کنید. بادام درختی هم که خب ارزش غذایی خیلی بالایی داره، فیبر بالایی داره، احساس سیری خوبی میده و بسیار مفید است، مخصوصا برای ما خانوم ها. بنابراین این انتخاب میان وعده امروز منه که بعدش برم به باشگاه و کارهای دیگه روزمو برسم. این شد میان وعده صبح من. اینو بچه‌ها دقت کنید. یه وقتایی هم من حالا میان وعده‌های دیگه هم میخورم که تو ویدیوهای قبلی هم گذاشتم، تو ویدیوهای بعد هم میذارم.
امروز دیگه دسترس من بهترین چیزی که میتونم انتخاب کنم بادام و مویز بود که دیگه خیلی هم امروز هوس کرده بودم دیگه. انتخاب خیلی خوبی هم هست. کلا بادام درختی رو سعی کنین توی رژیمتون داشته باشین. جزء آجیل هایی هستش که میتونه بهترین گزینه باشه به نسبت حالا آجیل های دیگه. بادام درختی ارزش غذایی بیشتری داره و خیلی هم مفیده. بریم ببینیم بقیه روز قراره چیکار کنیم و چی بخوریم و چه ورزش‌هایی امروز انجام بدیم. خب خوشتیپان آمادیم که امروز با هم دیگه بریم چند تا تمرین ورزشی داشته باشیم. تمرینات امروز هم برای عضلات پا و باسن هستش که قرار حسابی بدنمون رو به چالش بکشیم. این سری تمریناتی که میذارم رو توی خونه هم بعضی از این تمرینات رو میتونین انجام بدین و من سعی میکنم تمرینات رو توضیح بدم که شما هم به راحتی توی خونه بتونین انجام بدین یا حتی توی باشگاه. یادتون باشه بچه‌ها کنار یک تمرین خوب و با کیفیت باید یک تغذیه مناسب و با کیفیت داشته باشین و همینطور یک خواب با کیفیت داشته باشین و سعی کنید استرس کمتری داشته باشین، چون اینها همش یک پکیجی است که وقتی کنار هم قرار میگیره به شما نتیجه خیلی مطلوبی میده. اگر قراره که کاهش وزن داشته باشین باید سعی کنین خیلی خوشگل لاغر شین که هم عضله دست ندین، هم شادابیتون رو حفظ کنین، هم یک نتیجه خیلی معقولی بگیرین. پس این آیتما کنار هم میتونه به شما کمک کنه که یک نتیجه مطلوب و رضایت بخشی بگیرین که هم لاغر شین هم خوشتیپ و خوشگشین. بزن بریم. حرکت اولی که امروز میخوام انجام بدم حرکت جلوران هستش که با دستگاه دارم انجام میدم به صورت تک پا، یعنی یه پا رو اول انجام میدم بعد پای کناری رو انجام میدم. این حرکت برای عضلات چهارسر ران تقویتش بسیار حرکت خوبی هستش و عضلاتتون رو قوی میکنه و محافظت میکنه از زانوهاتون هم که زانو درد نگیرین و خوش فرم هم میکنه پاهاتون رو. حرکت بعدی برای پشت ران هستش اما با همون دستگاه جلوران دارم انجام میدم، چون ما دستگاه پشت ران رو توی باشگاه نداریم. با دستگاه جلوران به صورت معکوس وای میستم، زیر پام یه استپ میذارم و این هم به صورت تک پا انجام میدم. این حرکت برای عضلات پشت پا و باسن حرکت بسیار خوبی هست و عضلات پشت پا رو خیلی قشنگ میکنه و قوی میکنه. حتما این حرکت رو توی تمریناتتون بذارین. حالا میتونین هم به صورت پشت پا خوابیده انجام بدین، هم میتونین به صورت ایستاده. اگر هم که دستگاهشو داشته باشین توی باشگاه که خیلی خوبه، میتونین توی روزی که تمرینات پا انجام میدین این حرکت رو انجام بدین. حرکت بعدی حرکت ددلیفت هست. این حرکت هم برای عضلات باسن و عضلات پشت پا حرکت خیلی خوبی هستش. حتما این رو توی برنامه هاتون داشته باشین. هم میتونین با دمبل انجام بدین توی خونه، هم میتونین با هالتر انجام بدین این حرکت رو و جز حرکاتی هستش که خیلی به فرمدهی باسن و خوش فرم شدن پاهاتون کمک میکنه. پس این رو هم توی برنامه‌تون داشته باشین. حرکت بعدی هم بچه‌ها حرکت پرس پا هستش که من پرس پای خوابیده دارم انجام میدم. زاویه پاهای من به سمت پایین هست، یعنی کف پای من پایین صفحه پرس پا قرار داره و چند ثانیه مکس میکنم در انجام این حرکت. این حرکت رو هم میتونین توی روز تمرینات پاتون داشته باشید و همه این حرکات رو میتونین توی ست های 3 تا 10 تا یا 3 تا 12 تا یا گاهی اوقات میبینید حتی من 3 تا 8 تا این حرکت رو انجام میدم و وزنه بیشتری اضافه میکنم و این حرکت رو هم میتونیم به صورت پرس پای خوابیده یا پرس پای نشسته انجام بدین. حرکت بعدی که داریم میبینیم بچه‌ها این حرکت هم بسیار حرکت خوبی برای عضلات باسن و چهارسر رانتون هست که 2 تا استپ قرار میدین زیر پاتون از عرض شانه بازتر هست، پنجه پا رو به بیرون هست، دمبل رو همینطوری که میبینین بین پا میبرین پایین. بدن باید در یک راستا، ستون و فقرات باید در یک راستا باشه و حالت نشسته قرار میگیریم و بلند میشین. خب خیلی وقتا من میبینم وقتی بچه‌ها شروع میکنن به رژیم گرفتن دچار یک وسواسی میشن. یعنی چی؟ یعنی که یه وقتایی حالا مثلا توی یک ماه یک بار مهمونی دعوت میشن خونه دوستشون، خونه فامیلشون و وقتی میرن اونجا سعی میکنن که همون روتینی که توی یک ماه داشتن یا همون تغذیه‌ای که توی یک ماه داشتن که حالا توجه به درصد کالری روزانه یا حالا پروتئین و اینها هستش
میخوان توی اون یک شب هم همین روال رو داشته باشن و از جمع معمولا فاصله میگیرن. یعنی عده‌ای که حالا نشستن یک طرف، این نشسته یک طرف دیگه و همش فکرش درگیره که از تغذیه‌اش خارج نشه و اینکه حتی موقعی که پذیرایی میشه سعی میکنه که هیچی نخوره، هیچی نگیره و این وسواس رو میگیره نکنه که الان من اگه بخوام چیزی بخورم چاق بشم. این موضوع میتونه توی رژیم خیلی خطرناک باشه. یعنی چی خطرناک باشه؟ یعنی میتونه وسواس فکری برای شما بیاره و از نظر روحی و روانی به شما آسیب وارد کنه و قرار نیستش که ما وقتی داریم حالا یک راه سلامت رو پیش میگیریم، به یک هدفی رو دنبال میکنیم، از طرفی بیایم یک سمت دیگه موضوع رو کاملا تخریب کنیم، خراب کنیم و یک آسیب جدیدی به خودمون بزنیم. این تعادل رو سعی کنید رعایت کنید. مطمئن باشین که توی یک وعده حالا درصد کالری بیشتر دریافت کردن یا از روتین خارج شدن هیچ آسیبی به شما نمیزنه اگه این مداوم و حالا طی روزهای مثلا اینجوری نباشه که توی هفته 3 بار 4 بار مهمونی بریم، ممکنه تو ماه 1 بار 2 بار این قضیه اتفاق بیفته. سعی کنید از نظر روحی خودتون رو کنترل کنیم که حالا اون شب با جمع پیش بریم. چرا؟ همین که اون میزبان احساس ناراحتی نکنه، هم بالاخره اطرافیان و دوستانی که اونجا هستن یه حس معذب بودن، سختی بهشون میده و هم خودتون هی دائم با خودتون توی اون تایم توی چالش هستین. از طرفی دلتون میخواد یه غذا یا یه حالا شیرینی یا یه خوراکی رو مصرف کنید، اما حالا مثلا از طرفی اون وسواستون اجازه نمیده. منظور من این نیستش که حالا تو مهمونی اگه مشروبات الکلی یا اینا هستش و شما دوست نداری حتما میخوای با جمع پایه بشین، نه. منظور من اون کالری دریافتی و غذاهایی هستش که حالا توی اون مهمونی هستش، خورشتایی هستش که حالا شما شاید تو روتینتون نداشته باشین اما اونجا باشه و دلتون بخواد اون روز استفاده کنید، یا حتی همون شیرینیجات. هیچ اشکالی نداره که گاهی اوقات بخواید این فرصت رو به دلتون، به قلبتون، به روحتون از جمع دوستاتون در واقع به مرور زمان طرد میشین. هم خودتون آدم منزوی و گوشه‌گیری میشین و این باعث میشه که از نظر روحی به شدت آسیب ببینید. اون چیزی که دوست دارید، حالا ممکنه یه وقتی حالا توی جمع باشین دوست نداشته باشین یه غذایی رو امتحان کنین بخورین، ولی اما اگر دلتون میخواد یه غذایی رو امتحان کنین، دوست داری اون لحظه هوس کردی و بخوری، با جمع همراه بشو و این باعث میشه حتی شما از فردای اون روز قوی‌تر جلو بری و اینکه بتونی روی روتینت پایبندتر باشی و همون لذت رو توی مهمونی بردی. پس این افراط و تفریط رو خیلی با هم دیگه، یعنی یه جوری با هم دیگه هماهنگ کنین که از نظر روحی به شما هیچ آسیبی نزنه و آدم شاداب و سرحالی باشین، همزمان با اینکه دارین کاهش وزن پیدا میکنین و به خودتون کمک میکنین از نظر روحی هم سلامت باشین و مراقب خودتون باشین. ناهار امروز هم من توی باشگاه خوردم بچه‌ها. ماکارونی هستش که با گوشت چرخ کرده و قارچ و فلفل دلمه‌ای و نخود فرنگی و اینا درست کردم که من برای ماکارونی واقعا از روغن استفاده نمی‌کنم، از چربی خود گوشت استفاده می‌کنم. کنارش هم ماست یونانی که پروتئین داره استفاده می‌کنم. حجم ماکارونی به خاطر این زیاده که من باید بگم 60-70% این حجم به خاطر اون گوشت و قارچ و نخود فرنگی و موادی که توش استفاده میکنم هست و کمتر از رشته های ماکارونی استفاده میکنم. اینجوری باعث میشه هم دریافت گوشتی که برای ماکارونی استفاده میکنم به اندازه‌ای که نیاز داره بدنم باشه، هم میام با قارچ زیادی که توش استفاده میکنم یا نخود فرنگی و فلفل دلمه‌ای میام حجم غذامو بیشتر میکنم و در واقع خودمو گول میزنم که هم احساس سیری بیشتری بهم بده، هم کربوهیدرات زیادی دریافت نکنم. خب خوشتیپا، امیدوارم که ویدیوی امروز هم براتون مفید بوده باشه و تونسته باشم به سوالات شما پاسخ بدم و کلی کیف کرده باشین. خیلی خوشحال میشم از اینکه من رو حمایت کنید و ویدیوهای من رو تا آخر ببینید. منو به دوستاتون معرفی کنید تا ویدیوهای من دیده بشه و منم انگیزه بیشتر بگم برای اینکه تجربیات بیشتری در اختیار شما بذارم، بتونم به سوالات شما پاسخ بدم و توی مسیر سلامتتون و کاهش وزنتون بتونم براتون مفید باشم. اگر هر سوالی دارید خواهش میکنم توی کامنت از من بپرسید. سعی میکنم توی ویدیوهای بعدی به سوالاتتون پاسخ بدم و اینکه وقتی حمایتم میکنید من کلی انگیزه و انرژی میگیرم. پس حمایتتون رو از من دریغ نکنید. روز و روزگار خوش. مایت به کلتون.